بله سلام شاگردای عزیز، باز هم ما آمدم که یک چند جمله سویدنی را برتان در زبان دری تشریح کنم. سوال اول همیشه شروع میکنیم با جمله هور مور دو ایداگ. چی حال داری تو امروز یا چطور هستی تو امروز؟ در جواب شما گفتم میتونین اگر خوب هستین یاگ مور برا. اگر خوب نیستین گفتم میتونین یاگ خوک ایداگ. باز میریم ویلکین داگ det ایداگ. کدام روز است این امروز؟ کدام روز است این امروز یا کدام روز است امروز؟ Det måndag idag. امروز است یا این است دوشنبه امروز. Vilken dag var det igår? کدام روز بود؟ کدام روز بود؟ دیروز یا این دیروز. در جوابش میگه det var söndag igår. دیروز بود یک شنبه. Vilken dag är imorgon? کدام روز است sabah. Det är tisdag imorgon. sabah است سه‌شنبه. اگر تحت لفظی مانا کنیم میشه این است سه‌شنبه فردا. اینا یک چند سوال لیست اینجا براتون جور کرده که اینا رو شما میخوانین و مانایش میفهمین. ما براتون ترجمه میکنم. بعد از او در واتساپ صداقت‌هایتان ثبت میکنین و همین سوالا رو جواب میدین. Vad gör du på morgonen? چی میکنی تو در صبح؟ شما میتونین بگوین من دندانای ما برس میکنم، من چای صبح میخورم در صبح، من از خواب بیدار میشم در صبح. اینی میتونین این چیزا رو تشریح کنین. Vad gör du på förmiddagen? ببخشین på förmiddagen. چی میکنی تو در قبل از ظهر؟ در قبل از ظهر پیش از چاشت، پیش از اینکه نان چاشت بخورین کدام کارا رو میکنین؟ مثلا استودی را میکنین، شاید چای بخورین، شاید هم یگان کارهای دیگه باشه که بکنین. امو رو میتونین برای لیسا بگوین. درست است؟ باز میریم پیش. Vad gör du på eftermiddagen? چی میکنی تو در بعد از ظهر؟ چی میکنی خودت بعد از ظهر؟ بعد از ظهر مثلا شاید یک قدم روی برین در یک پارک، شاید هم سودا خریدن برین، شاید هم کدام کار دیگه باشه که شما بعد از ظهر بکنین. او را میشه برای لیسا اینجا تشریح کنین. Vad gör du på kvällen? پویش یادم رفته؟ اینجا براتون حال نشته میکنیم. på kvällen. Vad gör du på kvällen? در شام ها چی میکنین؟ در شام ها شما اکثرا شاید لاga mat کنین. لاga mat یا کدام کار دیگه. یا شاید کسایی باشه که درسای خود در طرف های شام بخونه. خب vad gör du på natten? چی میکنی تو در شبها؟ در شبها اکثرا دیگه آدم میخوابه، خواب میکنه، چیز دیگه نمیکنه. اکثرا شاید هم امکان داره که گان تا از در شاگردا یا خودم که خوش داره در شبها درس بخونن، 11 بجه شب 12 بجه شب میشینن درس میخونن. میتونین بگوین که یک studerar på natten. دیگه اینمی سوال کار جواب میدین. این را مرنگایش سرخ کردیم براتون که شما خوب بفهمین که لغتای مهم در اینجا کدام است. لغتای مهم اینمی رنگای سرخ است که ما براتون کردیم. Vad چی مانا میده؟ Vilken کدام مانا میده؟ Hur چطور مانا میده؟ خب میریم اینا رو میبینیم که کارهای خانگی تان.
ده کجاست؟ ده کجا رسیده؟ امروز است تاریخ 4 اپریل. میریم میبینیم 4 اپریل کدام است. یاره خلاص کردین همیشه. این از اینجا شده. شروع 4 اپریل. Måndag den 4 ببخشین اپریل نه مای. Måndag den 4 maj. 4 مای. کارخانگی دیگه تان است. گفته läs och skriv. بخوانین و بنویسین. ett dygn. dygn چی را میگه؟ 24 ساعت میگه. یعنی یک شب و یک روز. میشه ett dygn. یک شبانه روز. گفته klockan 24 eller klockan 12 på natten. ساعت اگه 24 باشه ده به حساب ساعتای دیجیتال و ده انالوگ هم میگیم شما ساعت 12 شب است. ساعت 24 میگیم 12 شب. خب کدام ساعت ها را در بر میگیره؟ ساعت شو کدام وقت است؟ ساعت 1 شو، 2 شو، 3 شو تا 4 صبح. دمای صبح گفته میتونی. این کلش نت میگه. با ساعت 5 به بعد 5 که وقت افتاوم برایه ساعت 5 صبح، 6 صبح، 7 صبح تا 8 و 9 صبح مورون میگه. با ساعت 10، 11، 12 را فرمیداگ میگن که قبل از ظهر میشه. فرمیداگ قبل از ظهر میشه. ها ایناله برای شما اینجا گفته ساعت 13، 14، 15، 16. ساعت 1 روز، ساعت 2 روز، ساعت 3 روز تا ساعت 4 روز میشه eftermiddag بعد از ظهر. و ساعت 17 میشه 5، 18 میشه 6، 7، 8، 9، 10 تا 10 شوه. از 5 بجه تا 10 شوه میگن کول. این حالا گفته ett dygn har چند تیمر. یک شبانه روز چند ساعت دارد؟ اینجا شما نشته میکنین 24 ساعت. یک شبانه روز 24 ساعت دارد. این هم کارخانگی امروز تان است. مونداگ 4 مای. ایرام چی میکنین؟ خط میکشین. خط میکشین از عکس درست و تصویر و نوشته درست. مثلا اینجا گفته پوکولن. پوکولن کدامش است؟ پوکولن ببینیم. این شاید نتن باشه. پو نتن ایست پوکولن آفتاب نشست. این نیست آفتاب نشست. و دیگه شاید ای آفتاب برآمد است. ای پو مارون میشه و دیگهش پو کولن میشه. ایرام خط میکشه. اینجا کارتکاسی کارتکا را قیچی میکنین. هر کدامش جدا جدا. در پشتش لغتاش نشته است. ایره تمرین میکنین. خودتان از خود سوال میکنین و جوابایش هم میدین. که ای چی وقت روز است؟ ای چی وقت است؟ ای سر صبح است. از خواب بیدار شده.
ای کار میکنه. اینجا شاید افطار میداگ باشه و ای شب است. 6 تا تلویزیون سیل داره. شام است مقصدم. و اینجا بخی شب است که خوابیده. på formiddagen اینجا امو حروف شبرتان جدا جدا نشته کرده که صحیح خوانده بتانین. خب ای مربوط به ای میشه. وقت قیچیش کنین در پشتش میره. این همه تر عکس شدیده در بارش گپ میزنین. هم قیچی کدین این نشتگه کار میخوانین. درست است؟ فکر کنم همه قدر بود. دیگهش 5 میست خلاص شد. این حالا میریم میبینیم که ده کسایی که مربوط به هلتیت میشه. ده هلتیت کدام درس ها را باید شما بخوانید. درست است؟ اینجا میریم میبینیم. اینجا از هلتیت لکسا مربوط به هفته 18 و 19 میشه. میریم میبینیم تاریخ 4 می کدام کارهای خانگی است که شما باید دور بکنید. اینجا از اینجا شروع شده. 4 می گفته what are that for weather. گفته هوا چه قسم است. یا اگر تحت لفظی مانا کنیم چی است این بر هوا. یا هم گفته میتونیم آسان هوا چطور است. اینجا QR کود داره. این QR کود میزنین و چندین بار این لغتای نو گوش میکنین و در اینجا به زبان مادری نوشتش میکنین. سولن خوینر det är varmt. آفتاب میدرخشد. هوا است گرم. Det är molligt. هوا است ابری. Det regnar. این باران میبارد. Det blåser. و شمال است. Det snöar. برف میبارد. Det är kallt. هوا است یخ. اینجا 4 میز. این هم گفته که اینمی لغتایی که اینجا داده ایره تمرین میکنین 3 دفعه اینجا نشته میکنین. سولیگت 3 دفعه ده اینجا نشته میکنین. ورمم همچنان. خودگیش مربوط به 5 میشه. این همه قدر از درسای امروزتان. یک روزک خوب داشته باشین. درسای خوش. خدا حافظ.